با دستور به واسطه رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق در دوردستترین جماعت دهاتی شهر پنجکند، جماعت دهاتی فراب بار اول سنه فرخنده 33مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با چاره‌بینی‌های رنگارنگ، برنامه فرهنگی و کارهای آبادانی برگزار گردید. رئیس شهر پنجکند با همراهی راهبران ساحه‌های گوناگون در مرکز جماعت دهاتی فراب با نمایشگاه محصولات کشاورزی و هنرهای مردمی شناس گردیده ساکنان جماعت را با این سنه فرخنده شادباش گفت و از آنها دعوت نمود که از امکانیت‌های در جماعت دهاتی فراب موجود بوده جهت رشد ساحه کشاورزی، ترقیات چارواداری و در این زمینه باز هم آباد و زیبا ساختن دهه‌های خود سهم ارزنده گذارند. در تالار فرهنگ جماعت دهاتی فراب جمع آمد با شکوه ایدانه بخشیده به جشن 33مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با صدا دادن سرود ملی جمهوری تاجیکستان آغاز گردید. رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده ساکنان جماعت دهاتی فراب و نمایندگان جماعت دهاتی موقعیان را به مناسبت این سنه فرخنده تبریک و مبارکباد نموده اظهار داشت که مردم سربلند پنجکند باستانی در قطار دیگر مردم کشور با شکرگزاری از سیاست سازنده و بنیادکارانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان گرامی ترین جشن تاریخی و فرخنده ملی 33 سالگی استقلال دولتی را تجلیل می نمایند. ساکنان سربلند جماعت دهاتی فراب با عرض احترام و سلام شما می‌رسانم که مردم شریف پنجکند باستانی در قطار دیگر مردم کشور با شکرگزاری از سیاست سازنده و بنیادکارانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امامعلی رحمان گرامی‌ترین جشن تاریخی و فرخنده ملی 33 سالگی استقلال دولتی را در سطح بلند تجلیل نمود. در این لحظه‌های فرح‌بخش همه شما حاضرین گرامی و مردم شرفمند و بنیادگار جماعت دهاتی فراب را با جشن 33 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک و تهنیت گفته برایتان سلامتی، حیات آرام و آسایشته، صلح و ثبات پایدار و زندگی خوش و با سعادت را آرزو مندم. همکاران عزیز، استقلال دولتی برای مردم کشور عزیز ما گرامی ترین و با ارزش ترین جشن است و آن امکان داد که ما خود را چون ملت تمدن آفر دارای فرهنگی والا معرفی نموده با تشبث و اقدامات نجیب جهت حل مسائل عمومی بشری آبرو و اعتبار ملت خود را بالا بریم. همکاران ارجمند، مردم شریف پنجکند باستانی در مرحله تاریخی زیر هدایت‌های همیشگی پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان کار و فعالیت کرده برای بهداشت ساحه‌های اجتماعی، اقتصادی و فرهنگی تلاش می‌ورزند و در سالهای استقلال و دستاوردهای نظررس نیز نایل گشتند. بنیاد نقب‌های استقلال، شهرستان، شاهرهای دوشنبه چناب و شاخه آن عینی پنجکند تا به سرحد ازبکستان، کشیدن خط بلند شدت جنوب شمال و عینی پنجکند، ساختمان پایگاه مقتدر برقی، افتتاح کارخانه‌های عظیم استخراج و کارکرد معدن طلا و مس از دستاوردهای بزرگ زمان استقلال است که در حیات سیاسی، اقتصادی و اجتماعی پنجکند تغییرات کلی به میان آورد. در دوره صاحب استقلالی کشور با دستگیری حکومت مملکت و جلب سرمایه داخلی و خارجی در شهر بیش از 50 کارخانه و کارگاه‌های نوی 3 سالی ساخته به استفاده داده شد که در آنها هزاران ساکنان شهر و دهات پنجکند
با جای کار دائمی تامین شده. در زمان صاحب استقلالی کشورمون در شهر پنجکین با دستگیری حکومت مملکت تحت رهبری پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان کمک و دستگیری خیرخواهانه صاحبکاران چندین بیناهای مکتب نو و صدها سینخانه‌های علاوگی ساخته به استفاده داده شدند و امروز نیز این اقدام با مرام ادامه دارد. در این روند در شهر پنجکین با سرمایه‌گذاری و منبع‌های گوناگون دوام 33 سال صاحب استقلالی کشورمون بیش از 50 بینای نوی مؤسسه تعلیمی و 159 سینخانه علاوگی برای 3192 جای نشست در 2 بست ساخته و استفاده داده شده است. سال از سال با ساحه معارف شهر مبلغ گذاری از بودجت محلی افزایش یافته. تنها در 3 سال اخیر 9 مؤسسه نوی تعلیمی برای تحصیل 5963 نفر خواننده و 95 سینخانه علاوگی با 2200 جای نشست ساخته و استفاده داده شد. در دایره نقشه آمادگی به جشن 33 سالگی استقلال دولتی همچنین باز 2 بینای نوی مؤسسه تعلیمی در دهه‌های دشت جماعت دیهاتی سوژینه و دهه عبدالصمد جماعت دیهاتی سراسب مورد استفاده قرار داده شد. در مجموع طول سالهای استقلال در شهر و دیهاتمان 61 مرکز سلامتی و بنگاه‌های طبی ساخته به استفاده داده شدند. عرفه جشن 33 سالگی استقلال دولتی و استفاده دادن بیمارخانه منطقه‌ای چهارباغ با 20 کرد که با دستگیری مقامات اجرایی محلی و حاکمیت دولتی شهر و سرمایه‌گذاری ساکنان با همت دیه ساخته شد نیز از رویدادهای مهم در ساحه تندرستی شهر می‌باشد. در دوران صاحب استقلالی با تشبث و دستگیری‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت خاصه چند سال آخر با دستگیری معاون یکم رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس ولایت سوخت محترم رجب‌های احمدزاده و با سهمگذاری صاحبکاران و شخصان سخاوتمند در تمام حدود شهر و دیهات پنجکین کارهای آبادانی و سازندگی با مرام ادامه دارند. در جماعت دیهات فراب در دوره صاحب استقلالی 2 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی، 2 بنگاه طبی، 6 سینخانه علاوگی در نزد مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی رقم 54 ساخته و استفاده داده شد و 4 پل ماشین‌گذر مورد بهره‌برداری قرار داده شده. خط آبی نوشاکی در 3 مرحله دهه فراب کشیده شده است. همچون یک مؤسسه تحصیلات میانه عمومی از نوسازی کرده شده است. حاضرین گرامی، یکی از هدفهایی که ما امروز جشن استقلالیت در جماعت دیهات فراب گذرانان از آن عبارت است که بنابر منطقه دوردست بودن جماعت دیهات فراب بسیار توجه نسبت همین جماعت کم شده. من در دوام 2 ماه آخر من 3 مراتب سفر کاری به جماعت دیهات فراب انجام داده شدم و سفری که اول ما داشتیم در جماعت فراب یگان ابریک نبود. خیلی کوشش کرد مردم کردیم صحبت کردیم آساسته کار آغاز کردیم. من در سفر امروزه علاقه ما یک بینای افتتاح کردیم، یک در نظر دارم انشاءات کوپرویی که از جانب صاحبکار ساخته شدن و استفاده دادیم و در روند شناسایی با کوپرویی دیگر دینند کردیم و علاوه بر این ساختمان نانوایی خانه کرده شناسایی. و یک چیز رو من به سهم شما میرسونم که همین جماعت دهه خانه ما خودم آباد میکنیم. همین دولت ما و شما هستیم. ما آباد کردن آماده کن. همین اقلا خانه و در خودم را آباد کنیم. این معنای آن رو داره که ما سهمگذاری در رشد دولت عزیز هم داریم. همدیاران عزیز، من از دستاوردهای عرصه بین المللی به توجه شما میرسانم. دستاورد بزرگ ما در زمان صاحب استقلالی با فهرست میراث جهانی یونسکو وارد شدن یادگاری تاریخی سراسب، پنجکین قدیم، مقبره خواجه محمد بشارا، نظام آبیاری فرمتن، قلعه‌های سنجرشاه و تل خمتوده است که تاریخ شکوهمند ملت تاجیک را در عرصه جهانی معرفی می‌نماید.
تجلیل گرامیداشت 1150 سالگی بزرگداشت آدم الشعرا ابا عبدالله رودکی که ما و شما سردفتر ادبیات کلاسیکی تاجیک و فارس مینامیم در سال 2008 و 5500 سالگی سرزمین باستانی در سال 2020 تجلیل جشن‌های بین‌المللی نوروز در سالهای 2018 و سال 2022 که با ابتکار و تشریف مبارک پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان به شهر پنجکین صورت گرفتند در شناخت فرهنگ و تمدن دیرین و معرفی تاریخ پرغناوت این دیار نقش مهم بازیدند. سفرهای کاری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان به شهر پنجکین با ما و شما وظیفه‌های را گذاشتند که اجرای آن از ما مسئولیت بلند را تقاضا می‌نماید. این تشریفات و سفرهای کاری سپارش و وظیفه‌هایی که گذاشته شدند با وسعت روند کارهای بنیادکاری و سازندگی و با افتخار جشن بزرگ 35 سالگی استقلال دولتی تاجیکستان تکانی جدی بخشید. در شهر و دیهات پنجکین با استقبال سزاوار جشن گرفتن 35 سالگی استقلال دولتی کشور ساختمان 1000 انشاءات به نقشه گرفته شده است و تا به امروز بیش از 500 انشاءات جشنی ساخته به استفاده داده شدند. ضمناً باید تذکر داد که در عرفه تجلیل جشن 33 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بیش از 10 انشاءات جشنی با تأسیس بیش از 50 جای کاری مورد استفاده قرار داده شدند که سیمای شهر ما را باز هم زیباتر گردانیده امکانات اقتصادی و اجتماعی آن را توسعه می‌بخشند. برنامه فرهنگی که از طرف بخش فرهنگ شهر پنجکین نمایش داده شد از طرف ساکنان جماعت دهات فراب با فرح و شادمانی و کفکوبی‌های بردوام پذیرایی گردید. ساکنان این جماعت بلندکوه برای در سطح بلند برگزار نمودن سنه فرخنده 33 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با برنامه فرهنگی به رئیس شهر پنجکین و اهل فرهنگ میnnatdاری بیان کردند. واقعاً تشکیل و برگزاری این چاره‌بینی ایدانه در جماعت دوردستترین شهر پنجکین اساساً برای بلند برداشتن افتخار وطنداری و به چاره‌بینی‌های تشکیلی و فرهنگی فرا گرفتن ساکنان دهه‌های دوردست دیاری باستانی امان بود. همسال و همقدمی استقلالم و افتخار دارم که زاده دورانی استقلال هستم. چیست استقلال؟ عزت داشته، بر دیار خود محبت داشتن، در زمین شهره آزادگان دانه مهر و محبت کاشتن. در مدت 33 سال استقلال سرزمین بزرگ ما در تمام سمت‌ها به پیشروی‌های بزرگ نائل گشت. تاج و تخت ماست استقلال ما، اوج بخت ماست استقلال ما، پیشوای ماست یک نورآفرین، خلق ما پرقدرت و زورآفرین، پیشوای و خلق چون با هم شدند کشوری ما گشت نورانی دوچند. استقلال با خودش نور و ضیا، مهر و وفا، آبادی و آزادی، همفکری و همزیستی و آسایشتگی را به مردم تاجیک و تاجیکستانی عزیز آورد.
خجسته باشدا اقبالی تاجی و پروازی نوین شهبالی تاجی. گر استقلالش استقبال دارد همایون باد استقلالی تاجی. وطن جانی که در جانی من و توست، وطن نانی که در خانی من و توست، وطن آینه ای آبی زلال است، وطن پاکی وجدانی من و توست، وطن آینه ای آبی زلال است، وطن پاکی وجدانی من و توست. وطن یک پاره نور الهی است، شب افروز شبستانی من و توست، وطن یک پاره نور الهی است، شب افروز شبستانی من و توست، وطن عشق از عشق یار جانی است، وطن جانان جانانی من و توست، وطن عشق از عشق یار جانی است، وطن جانان جانانی من و توست. دلی او در دلی ما میزند وطن در خون شهریاری من و توست، دلی او در دلی ما میزند وطن در خون شهریاری من و توست، وطن گفتم کم است ای جان، وطن باش، وطن در شانم بود شانی من و توست، وطن گفتم کم است ای جان، وطن باش، وطن در شانم بود شانی من و توست، وطن جانی که در جانی من و توست، وطن پاکی وجدانی من و توست. گل یکتای من روی تو باشد، دلی پزمان من سوی تو باشد. با امید هزاران گل ببویم که شاید در
بوی تو باشد. تو بهاری مشک بیزی، تو بهاری مشک بیزی، با بهاری تو بمیرم. تو زمین لاله خیزی، با هزاری تو بمیرم. با قلم روی جهانم، با قلم روی جهانم، زی تو خوبتر کسی نه. تو بهشتی عطر بیزی، با دیاری تو بمیرم. تو بهشتی عطر بیزی، با دیاری تو بمیرم. تو غزالی خوش خرامی، منو حلقه کمندم. تو چرازی من گریزی، با شکاری تو بمیرم. همه مردمی با اسمت با زیارتی من آید. تو ولی با من ستیزی، با فقاری تو بمیرم. تو ولی با من ستیزی، با فقاری تو بمیرم. زی فشاری صد فشارت، با فشاری دل چی حاجت. تو امیدی رست خیزی، با گذاری تو بمیرم. زی تعاملی عزیزه، چو مفصلت مبره. تو عزیزی خوش تمیزی، با کناری تو بمیرم. زی تعاملی عزیزه، چو مفصلت مبره. تو عزیزی خوش تمیزی، با کناری تو بمیرم. تو عزیزی خوش تمیزی، با کناری تو بمیرم. تو بهار مشک بیزی، تو بهار مشک بیزی، با بهاری تو بمیرم. تو زمین لاله خیزی، با هزار تو بمیرم. با قلم روی جهانم، با قلم روی جهانم، زی تو خوبتر کسی نیست. تو بهشتی عطر بیزی، با دیار تو بمیرم. تو بهشتی عطر بیزی، با دیار تو بمیرم. تو عزیز خوش تمیزی، با کنار تو بمیرم. مالاله و گل از روی شما، از روی شما. ای برنای روشن دیده، وقتی مستی یارب. در بزم شراب خوش آتش و آب، خوش آتش و آب. در یک جای عینم دیده، وقتی مستی یارب. چرخیش جوربه
همراهیم و دو تنها، من و دریا، من و دریا. زی یک سرچشمه می آییم، یک سرچشمه ای کوهی. با پایین ها از آن بالا، من و دریا، من و دریا. من از وی شور میگیرم، وی از من شیر میگیرم. دو پرشوریم و پرغم ها، من و دریا، من و دریا. غزل میخواند و من هم فیغان میسازد و من هم. دو شاعر دو دلی شیدا، من و دریا، من و دریا. دو ره سازیم و ره پیمان، من و دریا، من و دریا. دو همراهیم و دو تنها، من و دریا، من و دریا. نه پروایی سیاست ها، نه پروایی ملامت ها. دو دیوانه دو بی پروا، من و دریا، من و دریا. بسد رنج و تابوتم، سرودی زندگی بر لب. دوانه مست پی دنیا، من و دریا، من و دریا. دو ره سازیم و ره پیمان، من و دریا، من و دریا. دو همراهیم و دو تنها، من و دریا، من و دریا.
نظر آمد. ای زلفی کجت انبر رخسار مهی انور، ای لعل لبت گوهر امان به نظر آمد. سیه خمار ای شهد و شکر گفتار، ای شمس و قمر رخسار تابان به نظر آمد. ای زلف کجت انبر رخسار مهی انور، ای لعل لبت گوهر امان به نظر آمد. ای زلف کجت انبر رخسار مهی انور، ای لعل لبت گوهر امان به نظر آمد. تو من نالم مقدوم گلی گفت ای جان جانان به نظر آمد. ای زلف کجت انبر رخسار مهی انور، ای لعل لبت گوهر امان به نظر آمد. ای زلف کجت انبر رخسار مهی انور، ای لعل لبت گوهر امان به نظر آمد. مستان به نظر آمد، جانان به نظر آمد. شکری آباد شکری خاکر، شکری شام و شکر صبحی عطر نوکر. تاجیکستانی عزیزم مادری جانی عزیزم مادری جانی عزیزم. تاجیکستانی عزیزم مادری جانی عزیزم مادری جانی عزیزم. بر نگاهی قله هایم، بر سرودی چشمه هایم، در شکوهی دشت صحرا پختزاری دل کشاید. در شکوهی دشت و صحرا پختزاری دل کشاید. شکری آباد
شکر این مهر و صداقت، شکر این بخت و سعادت، شکر این مهر و صداقت، شکر این بخت و سعادت، شکر این بخت و سعادت. در حضرتی قدیمم زونو رسادار جانان ایمان، زلفی پیچون سیاه داری مستان ایمان. قدیمم زونو رسادار جانان ایمان، زلفی پیچون سیاه داری مستان ایمان. بیر از عشقی تو دیوانه شدم،
و گلی روی تو پروانه شدم آخر از عشقی تو دیوانه شدم و گلی روی تو پروانه شدم و کی مهر و پاداری جانانه من باز تو دل و کجا داری مستانه من ندی منزول و رساداری جانانه من گل پیچانه داری مستانه من آیانیتی منو بیمار دیلم آدمونی سو غمکار دیلم آیانیتی منو بیمار دیلم آدمونی سو غمکار دیلم ای به دردی من دواداری جانانه من باز تو دل و کجا داری مستانه من هدی منزول و رساداری جانانه من چون سیاه داری مستانه من هدی منزول و رساداری جانانه من چون سیاه داری مستانه من همه یک سو بود نادر
بر آغوش تو با لبی نوش تو شیشتا بر آغوش تو با لبی نوش تو اشرتی جا میدی من بستی و آغوش تو اشرتی جا میدی من بستی و آغوش تو عشق من امید من عشق من امید من مرضی پیشم مرضی پیشم مرضی پیشم و مرضی پیشم هرچو که روم تو را در بر میبینم در راه عیان هم سفر میبینم بیرون نفسی یادی تو آید از سر عمرم چو درختی به ثمر میبینم هرچو که روم تو را در بر میبینم در راه عیان هم سفر میبینم بیرون نفسی یادی تو آید از سر عمرم چو درختی به ثمر میبینم سلسلمو تو در گوچایی آی نرو تو بی وفایی سلسلمو تو در گوچایی آی نرو تو بی وفایی زردی نمو دردم دوای زردی نمو دردم دوای سلسلمو تو در گوچایی آی نرو تو بی وفایی زردی نمو دردم دوای زردی نمو دردم دوای دلبری مرا خوابی نازش برده خوابی نازش برده در خوابش مرا آبی دریا برده آبی دریا برده دلبری مرا خوابی نازش برده خوابی نازش برده در خوابش مرا آبی دریا برده آبی دریا برده ای به خبران مرا به ساحل ببره ای به خبران مرا به ساحل ببره بیدار نشود خوابی نازش برده خوابی نازش برده بیدار نشود خوابی نازش برده خوابی نازش برده آمد کردم خیلاله کدو کمتاد کردم خیلاله آمد کردم خیلاله کدو کمتاد کردم خیلاله تو یارکی ما باشی خیلاله از آمد ناد کردم خیلاله تو یارکی ما باشی خیلاله از آمد ناد کردم خیلاله حال داره حال خوش روی داره سخنی شیرین شیرین داره بریت حال داره حال خوش روی داره سخنی شیرین شیرین داره شیرین بیا شیریه مرا خورا زارو زار نکن شیرین بیا شیریه مرا خورا زارو زار نکن اینو زنی روی کف اینو زنی موی تا اینو زنی خوش چشمت
اینو زنین رویتا اینو زنین مویتا اینو زنین خوش چشمش شیرین بیا شیریه مرا خورا زار و زار زار مکن شیرین بیا شیریه مرا خورا زار زار مکن مرا خورا زار زار مکن مرا خورا زار زار مکن صادقو ستون ملک و دولته چو پیروان پیشوا و فکر حفظ ملته دوام روزگار ما دوام نسل میهنت و زیر پرچم وطن دلیر و با متانته فدایان میهن بلند و عالی ملت مبارزی حقیقت محافظان وحدته فدایان میهن بلند و عالی ملت مبارزی حقیقت محافظان وحدته حیاتی با همه و عالمی صداقت است مرام ما یگانگی جهان صلح و وحدت است زیراه خویش تا ابد قدم برون نمیزنیم همیشه پیشوای ما وقتی ما کفالت است فدایان میهن و من گوهر ملت مبارزی حقیقت محافظان وحدت فدایان میهن و من گوهر ملت مبارزی حقیقت محافظان وحدت شکر وحدت شکر دولت شکر استقلال ما شکر نعمتهای افزون شکر بر اقبال ما شکر بیداری ملتی بیدار ما بخت بینگر می شتابد بحر استقبال ما بار دیگر تمتمه های 33 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان مبارک
برای اشتراکتان تشکر. سلامت و سربلند باشید.